تصمیم عجیب کریستیانو رونالدو. سلام رفیق، حال و اوضاع چطوره؟ ایشالله که همیشه حال دلت مثل کریستیانو خوب و درجه یک باشه. شاید بگی حالا چرا مثل کریستیانو؟ خب قربونت بشم، حال کریستیانو خوب نباشه حال کی خوب باشه؟ با قراردادی که اون با النصر بست حال دل منم خوب شده. حالا اگه نمیدونی قضیه از چی قراره تا آخر این ویدیو همراه من باش تا بهت بگم. پس بدون معطلی بزن بریم. مطمئنم که خیلی از شماها کریستیانو رو به خوبی میشناسید و با او آشناییت کاملی دارین و اصلا شاید فکر نکنم که کسی در دنیا باشه حداقل یک بار اسم این پدیده فوتبال رو نشنیده باشه. این پدیده فوتبال تا به امروز یکی از محبوب ترین و بهترین بازیکن‌های جهان بوده است که در دوران حرفه‌ای فوتبال خود رقیبی نداشته است به جز یک پدیده دیگر که اونم کسی نیست غیر لیونل مسی. همه ما از رقابت این دو پدیده بسیار لذت میبریم چون که واقعا معنای فوتبال رو میتوان با این اعجوبه ها فهمید و درک کرد. اما چه کنیم که از عمر فوتبال این دو اعجوبه چند سال بیش باقی نمانده است و باید کم کم شاهد خداحافظی این دو ستاره از دنیای فوتبال باشیم. دقیقاً مثل کریستیانو که با حذف تیم کشورش از جام جهانی با انتشار پستی در فضای مجازی به صورت رسمی از رقابت‌های جام جهانی خداحافظی کرد. البته این خداحافظی آخر مسیر برای این بازیکن پرستاره نبود، بلکه او وارد دنیای جدیدی از فوتبال شد که در ادامه به او میپردازیم. پس از خداحافظی این بازیکن از دنیای شگفت‌انگیز جام جهانی، خبرهایی با عنوان قرارداد او با تیم النصر عربستان تمامی شبکه‌های اجتماعی را فرا گرفت و مردم سراسر جهان را حیرت زده کرد. اما چندی نگذشته بود که این خبر توسط یک خبرنگار مشهور نقل و انتقالات اروپایی تکذیب شد. اما تا اینکه این بازیکن در مصاحبه‌ای جنجالی با اسکای اسپورت اعلام کرد که برای مربی خود اریک در منچستر یونایتد احترامی قائل نیست و در ادامه توضیح داد که به او توسط مدیران این باشگاه خیانت شده است. پس از این مصاحبه جنجالی، در حالی که فوق ستاره پرتغالی در جام جهانی بود، قرارداد او با تیم منچستر یونایتد فسخ شد تا او بتواند به راحتی تیم جدیدش را انتخاب کند. حالا بهترین فرصت برای تیم النصر عربستان بود که اقداماتی برای جذب این بازیکن انجام بدهد، به طوری که نشریه مارکا در خبری مدعی شد که این ستاره پرتغالی با مبلغ 200 میلیون یورو راهی این تیم شده است. بعد از گذشت مدتی بالاخره پستی از سوی نشریه مارکا در شبکه اجتماعی اینستاگرام منتشر شد که ادعا می‌کرد تا ساعات آینده کریستیانو رونالدو به النصر عربستان خواهد پیوست. فردای آن روز تیم باشگاهی النصر در پیج خود به طور رسمی با انتشار پستی با بستن قرارداد با این ستاره پرتغالی خبر داد. بعد از گذشت 2 روز کریستیانو رونالدو با گذاشتن یک استوری در پیج اینستاگرام خود خبر داد که در حال وارد شدن به شهر الریاض عربستان است. با گذاشتن این خبر قرارداد او با تیم النصر 100% قطعی و دیگر شایعه‌ای در کار نبود. پس از وارد شدن این بازیکن همراه خانواده‌اش به شهر الریاض، قرار بر این شد که زمان معارفش در ورزشگاه اختصاصی النصر روز سه‌شنبه 13 دی ساعت 7:30 شب به وقت ایران باشد. معارفه او در ورزشگاه اختصاصی النصر با جمعیت 30,000 نفری برگزار شد که آنچنان هم جذاب و با شکوه نبود. قبل از اینکه بریم سراغ آخرین مطلب این ویدیو، اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی اون لایک رو بکوب. و حالا میرسیم به بحث شیرین مبلغ قرارداد این بازیکن با تیم النصر. مبلغ قرارداد این ستاره پرتغالی با این تیم آسیایی برای هر فصل 200 میلیون یورو که طبق قرارداد قرار است این بازیکن 2 فصل متوالی برای این باشگاه توپ بزند که جمع مبلغ قرارداد تقریباً به 400 میلیون یورو برای 2 فصل در نظر گرفته شده است که اگر بخواهیم به ارزش پول ایران حساب کنیم
چیزی حدود بیش از 18,000 میلیارد تومان می شود که با این مبلغ نجومی کریستیانو رونالدو در رده یک گران قیمت ترین بازیکن جهان قرار گرفته است. سپاس از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. برای انرژی دادن به ما کامنت و سابسکرایب یادتون نره و اگه دوست داشتید کانال ما رو به دوستان خود معرفی کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.